سلام بر همه شما عزیزان. بلندگو، تلویزیون، پنل خورشیدی، شارژر، لپتاپ، سشوار، پیپاد، اتو، توستر، بلندر، میکروویو، جارو برقی، پنکه، کولر اسپلیت، یخچال، فیوز اتومات، فیوز، لامپ، اسپندر، چسب زن، ریوتگان، دستگاه جوش، سنپاد زن، مبل جوش، رول رنگ، ماسک، کلمپ، تستر دولت، دستکش امنیتی، عینک امنیتی، دلم، آجر، سیمان، سیمبر، آجار، پریز. خیلی ممنون از همه شما عزیزان. موفق باشید.